بونژور à tous، سلام به همگی. امیدوارم حالتون خوب باشه. امروز جلسه 17 مکالممونه. مکالمه امروزمون توی یک اداره یا سازمان دولتی اتفاق میافته. یه آقایی رو داریم که در مورد ویزا چند تا سوال داره. تیتر درس امروزمون exprimer une obligation هست. یعنی بیان یک ضرورت یا بیان یک الزام. بخوام سادهش بکنم میشه باید و نباید کردن. در واقع امروز قراره دو تا از فعل‌ها و ساختارهایی که معنی باید میدن رو با هم مرور کنیم. توی قسمت وکابولر چند کلمه مربوط به ویزا یاد میگیریم و اما قسمت گرامر. از این به بعد قسمت گرامر هر درس رو توی یک ویدئوی جداگونه توضیح میدم. چون چند تا پیام گرفتم برای آموزش گرامر و گویا بعضی از دوستان فعلا فقط میخوان گرامر یاد بگیرن. بنابراین برای دسترسی راحت‌تر این دوستان من بخش گرامر رو جدا کردم. گرامر این درسمون مربوط به کاربردهای حرف اضافه ا هست که قبلا آموزش دادم و لینکش رو میذارم این بالا. خب پس بریم درس امروزمون رو شروع کنیم. exprimer une obligation یعنی بیان یک ضرورت. exprimer یعنی بیان کردن و obligation هم یعنی ضرورت، اجبار یا الزام. Dans une administration. Bonjour madame, je voudrais un renseignement s'il vous plaît. Qu'est-ce que je dois faire pour obtenir un visa pour le Canada? Vous devez aller à l'ambassade du Canada avec les papiers nécessaires. Et quel papier est-ce que je dois apporter? Je ne sais pas. Vous devez téléphoner à l'ambassade. Est-ce qu'il faut un visa pour aller du Canada aux États-Unis? Je ne crois pas. Mais vous devez demander à l'ambassade. خب مکالمه رو نیکولا شروع میکنه. میگه Bonjour madame, je voudrais un renseignement s'il vous plaît. Qu'est-ce que je dois faire pour obtenir un visa pour le Canada? یعنی من یه سوال داشتم لطفاً. برای دریافت ویزا برای کانادا باید چه کار کنم یا چه کاری باید انجام بدم؟ obtenir یعنی به دست آوردن، گرفتن، دریافت کردن. doit از فعل devoir. devoir faire یعنی avoir l'obligation de faire quelque chose. یعنی مجبور به انجام دادن کاری بودن یا avoir la nécessité de یعنی ضرورت یا نیاز داشتن. چون برای گرفتن ویزا ما مجبور به انجام دادن یک سری کارها هستیم و همچنین باید حتما یه سری مدارک لازم رو داشته باشیم، اینجا از فعل devoir استفاده میکنیم. لامپولای یا کارمند میگه vous devez aller à l'ambassade du Canada avec les papiers nécessaires. یعنی شما باید برید سفارت کانادا همراه با مدارک لازم. اینجا باز دوور رو داریم از فعل devoir. برای گرفتن ویزای کانادا الزاماً باید رفت سفارت کانادا. بنابراین از فعل devoir استفاده میکنیم. لامباساد یعنی سفارت. پاپیه معنی‌های مختلفی داره. اینجا به معنی پیس دیدانتیته هست، یعنی مدارک شناسایی. پاپیه به معنی کاغذ هم هست. مثلا il faut jeter le papier dans la poubelle bleue. یعنی باید کاغذ رو توی سطل آشغال آبی انداخت. ژوتر رو توی درس قبل توی قسمت وکابولر داشتیم، یعنی انداختن، پرت کردن. لا پوبل هم یعنی سطل آشغال. یکی دیگه از معنی‌های پاپیه مقاله هست. article de journal یعنی مقاله‌ای که توی روزنامه نوشته میشه. مثلا به یه مثال دیگه گوش کنید. ce journaliste écrit des papiers dans le monde یعنی این ژورنالیست یا این روزنامه نگار توی لوموند مقاله می نویسه. écrit از فعل écrire به معنی نوشتن. لوموند هم اسم یکی از مهمترین روزنامه‌های فرانسه است. nécessaire هم یعنی لازم، ضروری. نیکولا باز میپرسه quel papier est-ce que je dois apporter؟ یعنی چه مدارکی باید ارائه بدم؟ apporter یعنی آوردن، ولی اینجا بیشتر هم معنی fournir به معنی ارائه دادنه. l'employé میگه je ne sais pas, vous devez téléphoner à l'ambassade. یعنی نمیدونم، باید زنگ بزنید سفارت. نیکولا باز میپرسه est-ce qu'il faut un visa pour aller du Canada aux États-Unis؟ یعنی برای رفتن از کانادا به آمریکا به ویزا نیازه. faut از فعل falloir. il faut یکی دیگه از ساختارهاییه که برای بیان ضرورت استفاده میشه. l'employé هم جواب میده je ne crois pas, mais vous devez demander à l'ambassade. فکر نمی کنم ولی باید از سفارت بپرسید. croire از فعل croire به معنی فکر کردن. به لحن‌ها هم باید دقت کنیم. اینجا خانم کارمند داره با لحنش میگه که آقای محترم این سوال رو که نباید از من بپرسی. رفتی سفارت همونجا بپرس دیگه.
خب بریم یک بار دیگه مکالمه رو بشنویم. Bonjour madame, je voudrais un renseignement s'il vous plaît. Qu'est-ce que je dois faire pour obtenir un visa pour le Canada? Vous devez aller à l'ambassade du Canada avec les papiers nécessaires. Et quel papier est-ce que je dois apporter? Je ne sais pas. Vous devez téléphoner à l'ambassade. Est-ce qu'il faut un visa pour aller du Canada aux États-Unis? Je ne crois pas. Mais vous devez demander à l'ambassade. خب همونطور که توی مکالمه دیدیم و متوجه شدین، دو فعلی که میتونیم برای بیان ضرورت ازشون استفاده کنیم دوواق و فلواق هستن. توی زبان فرانسه اوبلیگاسیون به صورت پرسونل و امپرسونل یا شخصی و غیر شخصی بیان میشه. اوبلیگاسیون پرسونل به یه شخص خاص اشاره میکنه و به سوژه یا فاعل جمله صریحاً اشاره میشه. در مقابل اوبلیگاسیون امپرسونل به شخص خاصی بر نمیگرده بلکه به یک قاعده کلی مربوط میشه که ممکنه در مورد اکثر جامعه صدق کنه. برای اوبلیگاسیون پرسونل از فعل دوواق استفاده میکنیم و برای اوبلیگاسیون امپرسونل از فعل فلواق. خب بریم ببینیم ساختار و نحوه استفاده هر کدوم به چه شکله. با دوواق شروع میکنیم. وقتی از دوواق استفاده میکنیم در واقع داریم یک اوبلیگاسیون پرسونل یا یک ضرورت شخصی رو بیان میکنیم. خب اول بیایم با هم دوواق رو برای زمان حال صرف کنیم. Je dois, tu dois, il, elle, on doit, nous devons, vous devez, il, elle, doivent. فعل دوواق همیشه بعدش فعل به صورت انفینیتیو یا مصدر میاد. یعنی فعل صرف نمیشه. از روی مثال‌های کتاب میخونم گوش کنید لطفاً. Qu'est-ce que je dois faire؟ یعنی چه کار باید بکنم؟ این جمله دقیقاً داره به یه شخص خاص اشاره میکنه که خودم هستم. میگم من باید چه کار کنم؟ Vous devez aller à la mairie یعنی شما باید برید شهرداری. و جمله آخرمون Tu dois préparer tes valises یعنی تو باید چمدونتو آماده کنی. و فعل فلواق. فلواق یک اوبلیگاسیون امپرسونل یا یه ضرورت غیر شخصی رو بیان میکنه. این فعل فقط برای سوم شخص مفرد صرف میشه که برای زمان حال داریم il faut ولی این il به شخص خاصی بر نمیگرده. فلواق بعدش هم اسم میتونه بیاد هم فعل. il faut plus non مثلا il faut un visa یعنی به ویزا نیازه یا شما به ویزا نیاز دارید. این شما یعنی شمای نوعی یعنی همه به ویزا نیاز دارن. مثلا il faut un visa pour rentrer en France یعنی برای رفتن به فرانسه به ویزا نیازه. یا ما توی فارسی از شما هم استفاده میکنیم. میگیم برای رفتن به فرانسه شما به ویزا نیاز دارید که این شما یعنی همه مردم. به همین خاطر بهش میگیم امپرسونل چون به شخص خاصی اشاره نمیکنه. یا مثلا il faut une carte de séjour یعنی به کارت اقامت نیازه یا شما به کارت اقامت یا مجوز اقامت نیاز دارید. carte de séjour یعنی مجوز اقامت. و il faut plus infinitif. Par exemple, il faut bien parler français pour être étudiant à l'université en France. یعنی برای دانشجو بودن در دانشگاه‌های فرانسه باید به خوبی به زبان فرانسه صحبت کنید. و جمله آخرمون il faut prendre une assurance pour la voiture یعنی شما باید برای ماشین بیمه بگیرید. خب و اما بخش وکابولر یا واژگان امروزمون. l'ambassade یعنی سفارت. L'ambassade se réserve le droit d'exiger un entretien ou tout autre document jugé nécessaire. یعنی سفارت حق درخواست مصاحبه یا هر نوع مدرکی که ضروری به نظر برسد را برای خود محفوظ می دارد. réserver یعنی رزرو کردن ولی se réserver le droit de faire quelque chose یعنی حق انجام کاری رو برای خود محفوظ نگه داشتن. le droit یعنی حق. exiger یعنی درخواست یا تقاضا کردن. entretien اینجا یعنی مصاحبه. document یعنی مدرک. juger یعنی قضاوت کردن، تصمیم گرفتن، ارزیابی کردن. document jugé nécessaire یعنی مدرکی که به نظر ضروری میرسد یا مدارکی که تصمیم گرفته شده یا ارزیابی شده که ضروری هستن. یه مثال دیگه از l'ambassade. Les deux documents doivent être certifiés par l'ambassade ou le consulat de France.
یعنی هر دو مدرک باید توسط سفارت یا کنسولگری فرانسه تایید شوند. دکومان که توی اسلاید قبل هم داشتیم یعنی مدرک، دوآو سوم شخص جمع فعل دوواغه، سرتیفیه هم یعنی تایید کردن. Le consulat یعنی کنسولگری. Il se rend au consulat pour renouveler son passeport. یعنی اون داره میره کنسولگری برای تمدید پاسپورتش. Se rendre یعنی aller quelque part یعنی رفتن. renouveler هم یعنی تمدید کردن. یه مثال دیگه از Le consulat. Les manifestations pacifiques devant le consulat espagnol à Paris le 15 août ont été violemment réprimées. یعنی تظاهرات مسالمت‌آمیز مقابل کنسولگری اسپانیا در پاریس در تاریخ 15 اوت به طور خشونت‌آمیزی سرکوب شد. منیفستاسیون یعنی تظاهرات. پاسیفیک یعنی صلح‌آمیز یا مسالمت‌آمیز. ویولامو یعنی avec violence یعنی با خشونت، به طور خشونت‌آمیز. رپریمه هم یعنی سرکوب کردن. une administration یعنی اداره یا سازمان دولتی. Ces stages d'une durée de 6 mois maximum peuvent être accomplis dans une administration ou dans des entreprises privées. یعنی این کارآموزی ها با حداکثر مدت زمان 6 ماه می توانند در یک اداره دولتی یا در شرکت های خصوصی انجام شوند. استاژ رو توی درس‌های قبل داشتیم یعنی کارآموزی. La durée یعنی طول یا مدت زمان. accompli شکل پارتیسیپاسه فعل accomplir هست به معنی انجام دادن، اجرا کردن. une entreprise یعنی شرکت، privé هم یعنی خصوصی. le bureau هم به معنی دفتر کار و اداره هست، هم به معنی میز تحریر، میز کار. mon bureau est dans le centre-ville یعنی دفتر من در مرکز شهره. centre-ville یعنی مرکز شهر. le passeport Les officiers m'ont pris mon passeport یعنی افسرای پلیس یا مامورای پلیس گذرنامه‌مو گرفتن. Le visa Son visa devait expirer le 28 août 2019 et ce type de visa est renouvelable annuellement. یعنی ویزای او باید در تاریخ 28 اوت 2019 منقضی میشد و این نوع ویزا سالانه قابل تمدیده. expire یعنی expire شدن یا منقضی شدن. تیپ یعنی نوع. renouvelable یعنی قابل تمدید و annuellement هم یعنی سالانه. Le document یعنی مدرک یا سند. Les seuls justificatifs acceptés seront les documents administratifs. یعنی تنها اسناد پذیرفته شده مدارک رسمی و اداری خواهند بود. یا اینجوری هم میتونیم بگیم فقط مدارک رسمی پذیرفته میشوند. seul یعنی تنها، فقط. Le justificatif یعنی مدرک، سند. accepté یعنی پذیرفته شده. seront زمان futur simple فعل être. document administratif یعنی مدرک رسمی یا مدرک اداری. faire la queue devant le guichet یعنی در صف ایستادن جلوی گیشه یا جلوی باجه یا جلوی پیشخوان. faire la queue یعنی صف بستن، در صف ایستادن، منتظر ماندن در صف. لگیشه هم یعنی پیشخوان یا باجه که البته خیلی وقتها توی فارسی همون گیشه میگیم بهش. La bureaucratie یعنی بوروکراسی یا کاغذبازی که توی زبان عامیانه یه معنی منفی رو منتقل میکنه. یعنی وقتی میگیم بوروکراسی یا کاغذبازی، چیزی که به ذهن میاد از این اتاق به اون اتاق رفتن، از این گیشه به اون گیشه رفتن توی اداره‌ها و سازمان‌های دولتیه. Je n'arrive pas à venir à bout de toute cette bureaucratie. یعنی من نمیتونم همه این کاغذبازی ها رو تا آخر انجام بدم. Arriver à faire quelque chose اینجا به معنی توانستنه. venir à bout de یعنی موفق شدن، تا انتها رفتن، کاری رو با موفقیت انجام دادن.